با لب او چه خوش بود گفت و شنید و ماجرا، خاصه که در گشاید و گوید خواجه اندرآ. با لب خشک گوید او قصه چشمه خضر، بر قد مرد می برد درزی عشق او قبا. مست شوند چشم ها از سکرات چشم او، رقص کنان درخت ها پیش لطافت صبا. بلبل با درخت گل گوید چیست در دلت، این دم در میان بنه نیست کسی تویی و ما. گوید تا تو با تویی هیچ مدار این طمع، جهد نمای تا بری رخت تویی از این سرا. چشمه سوزن هوس تنگ بود یقین بدان، ره ندهد به ریسمان چون که ببیندش دوتا. بنگر آفتاب را تا به گلو در آتشی، تا که ز روی او شود روی زمین پر از ضیا. چون که کلیم حق بشد سوی درخت آتشین، گفت من آب کوثرم کفش برون کن و بیا. هیچ مترس ز آتشم زان که من آبم و خوشم، جانب دولت آمدی صدر تو راست مرحبا. جوهری و لعل کان جان مکان و لامکان، نادره زمانه ای خلق کجا و تو کجا. بارگه عطا شود از کف عشق هر کفی، کارگه وفا شود از تو جهان بی وفا. ز اول روز آمدی ساغر خسروی به کف، جانب بزم می کشی جان مرا که الصلا. دل چه شود چو دست دل گیرد دست دلبری، مس چه شود چو بشنود بانگ و صلای کیمیا. آمد دلبری عجب نیزه به دست چون عرب، گفتم هست خدمتی گفت تعال عندنا. جست دلم که من دوم گفت خرد که من روم، کرد اشارت از کرم گفت بلی کلاکما. خوان چو رسید از آسمان دست بشوی و هم دهان، تا که نیاید از کفت بوی پیاز و گندنا. کان نمک رسید هین گر تو ملیح و عاشقی، کاس ستان و کاسه ده شور گزین نه شوربا. بسته کنم من این دو لب تا که چراغ روز و شب، هم به زبانه زبان گوید قصه با شما.